به به، امروز مثل فرشته ها شدی. اوه، این همه غذا. من باورم نمیشه که تو این همه غذا درست کنی. چه نیازی به این همه زحمت بود برای من؟ بهتون گفته بودم نه؟ هر کاری کنم از ته دلمه. پس این یعنی از امروز دل تو مال من شده، نه؟ کاملا. ببینین چقدر غذاهای خوشمزه‌ای براتون درست کردم تا که هر دومون کنار هم بخوریم. راستش من نمیدونستم اینقدر رومانتیک هستی. نه خیر، میدونستین. واسه همین منو ول نکردین. ببخش عزیزم، من تو رو اشتباه درک میکردم، ولی تو خیلی خوبی. عزیزم، به خاله هیچ وقت عزیزم گفتین؟ اینا رو بیخیال. شما زود غذاتون رو بخورید. من نمیخوام که شما رو از غذا خوردن بندازم. به من میگی زود غذاتو بخور و تو خودت اینقدر ملایم رفتار میکنی؟ رفتار ملایم منم میبینین. به به، چقدر دستپختت خوشمزه است. چقدر جالبه نه؟ آدم با چشیدن طعم غذا یادش میره که یه روزی باید طعم مرگم بچشه. حالا با داشتن یه همچین زندگی چرا حرف از مرگ میزنی؟ اگه در طی همین حرفا مرگ به سراغتون بیاد چی؟ این چه حرفیه میزنی جونم؟ چی شد؟ نفسم داره بند میاد. نفستون داره تنگ میشه نه؟ واسه چند لحظه دیگه اذیت میشین، بعدش قلبتونم از تپش وای میسه. چی ریختی تو غذا؟ زندگی رو واسم جهنم کرده بودی. واسه خلاص شدن از این نگاه هیزتون همه یه راهو داشتم، بکشم یا بمیرم. مامان بزرگم میگفت. بعدش چی بشه عزیزم؟ رانی فرار کرد و اومد تو رو تو آغوشمون گذاشت. رانیو کسی نجات نداد. آبرو به یه تار مو بنده. وقتی به خطر بیفته باید هر کاری واسه نجاتش کرد. یعنی چی؟ آدمای نجیب حتی جونشونم برای نجابتشون میدن. تو چی کار کردی؟ تو زندگی ما ازم گرفتی. تو پسرم ازم دزدیدی. خدا لعنتت کنم.